منم سلام میکنم به همه عزیزان. خیلی خوش اومدین همگی. واقعا به نوعی خودم همونجور از طرف کلیسا دوباره به خواهرانک عزیز تسلیت میدیم و براشون در دعا خواهیم بود که خدا به این عزیز و خانواده‌اش آرامش بده. خب خدا رو شکر یه فرصت دیگه هست که میتونیم کلام خدا رو با هم دیگه بشنویم، برکت ببینیم و بتونیم تو زندگیامون استفاده بکنیم. هفته دوم ظهور هست و این ایام آماده شدن برای برگزاری جشن کریسمس هستش. منظورم از آماده شدن این نیست که میریم خرید و میریم درخت کریسمس میخریم، تزیینات میخریم، منظورم این نیست. هدیه‌های عالی میخریم، ولی خب بلکه زمانیه که ما باید به خودمون یادآوری کنیم که منظور از جشن گرفتن برای بزرگترین هدیه الهی که به بشریت عطا شده چیه. این زمانیه که ما باید به این موضوع فکر کنیم و ببینیم اصلا برای چه موضوعی باید در دعا باشیم، برای چه موضوعی این هدیه که خدا به ما داده اصلا برای چی هستش. هفته گذشته در مورد امید صحبت شد. این هفته صلح و سلامتی و آرامش نامگذاری شده. 2 هفته پیش من در مورد اتحاد صحبت کردم. وقتی که اتحاد باشه یعنی صلح هست. وقتی که صلح باشه جایی یعنی آرامش هست و جایی که اتحاد و صلح و آرامش هست یعنی عیسی مسیح اونجا حضور داره. هللویا، آمین. همه ما خواهان صلحیم، درسته؟ اینجا کسی هست که دوست نداشته باشه جای صلح برقرار باشه؟ دستش رو ببره بالا. خب خدا رو شکر همه خواهان صلح هستیم. در جواب نصف نیمه. برای صلح در روابط کلیسایی تا صلح جهانی همیشه همه ما در دعا هستیم و هیچ کس ناآرامی، جنجال، جنگ و جدال رو دوست نداره. حس خوب صلح و آرامش همون چیزیه که بشریت به اون نیاز داره و میتونیم بگیم که یک کالای کمیابی در این روزگار ما شده. کتاب‌های زیادی در مورد صلح و آرامش و سلامتی نوشته شده. من تعدادی از این کتاب‌ها رو برای نمونه آوردم نشونتون بدم. البته خیلی بیشتر از اینها هستش، ولی مثلا این کتاب نوشته 10 رمز موفقیت و آرامش درون. یک کتاب دیگه نوشته زندگی در آرامش. کتاب دیگه‌ای داریم برای سلامتی، شفای زندگی. کتاب‌ها در این مورد خیلی زیاد نوشته شده و به ما آموزش میدن که چطوری به آرامش برسیم. یوگا، تمرینات روحانی، روشن کردن عود، آرامسازی ذهن، تکنیک‌های تنفسی، ذکر گفتن توی ادیان مختلف، جادو و طلسم، خوردن قرص‌های آرامبخش، استفاده از مواد مخدر. متاسفانه همه اینا نشونه اینه که بشر به دنبال اینه که یک جوری به آرامش برسه. همه ما به دنبال راهی هستیم که از جنگ و بی‌عدالتی و درد و رنجی که توی این دنیا هست فرار کنیم و اکثرا با این روش‌های اشتباهی که گفتم این کار رو انجام میدیم و به دنبالش میریم. وقتی دنیای اطراف خودمون رو نگاه میکنیم این همه جنگ و کشمکش و ناآرامی رو میبینیم. مخصوصا اخیراً همه ما در کشور عزیزمون ایران شاهد این جریانات هستیم. از کشته شدگان هواپیمای اوکراینی بگیر تا کشته شدگان آبان و اخیراً در اصفهان. و این سوال برای ما پیش میاد که اصلا آیا تحقق صلح و آرامش در این دنیا امکان پذیر هست؟ آیا امکانش هست ما به این صلح برسیم؟ خیلی از مردم ایران شعار میدن تو این جریاناتی که داریم همه ما میبینیم. شعار میدن رضا شاه روحت شاد. شاید شنیده باشیم. دنبال این هستن که آرامش و صلح رو در به سلطنت رسیدن دوباره شاهزاده پهلوی به دست بیارن. منم امروز میخوام بگم منم به دنبال همین هستم. منم سلطنت طلب هستم و حالا میخوام گوش کنیم که ببینیم که اصلا چرا سلطنت طلب هستم. منم
معتقدم که تنها به وسیله سلطنت شاهزاده است که همه چیز از نو احیا میشه. بریم کتاب اشعیا فصل 9 آیه 6 و 7 رو براتون بخونم. ببینید این شاهزاده‌ای که دل منو برده کیه. اشعیا فصل 9 آیه 6 و 7 میگه برای ما فرزندی زایده، پسری به ما داده شده است و او بر ما سلطنت خواهد کرد. اسم او مشاور عجیب، خدای قدیر، پدر سرمدی و شاهزاده صلح و سلامتی خواهد بود. آمین. آمین. قدرت شاهانش روزافزون و مملکتش همیشه در صلح خواهد بود. او مثل خاندانش داوود سلطنت می کند و قدرتش از حال تا ابد بر نیکی و عدالت متکی خواهد بود. خدای متعال با اشتیاق این کار را به کمال خواهد رسانید. آمین. این شاهزاده صلح و سلامتی که بر ما سلطنت می کند و خواهد کرد کسی نیست جز عیسی مسیح خداوند. اون کسیه که در طول 3 سال خدمتش هر جایی که قدم میذاشت صلح و سلامتی و آرامش رو به اونجا میبرد. این 3 چیزیه که مردم این زمانه ما، مخصوصا گفتم مردم کشورمون ایران، به دنبالش هستن و تقریبا یک آرزوی دست نیافتنی شده. شاید مردم دنیا فکر میکنن که با به سلطنت رسیدن شاهزاده به همه آرزوهاشون میرسن. این فکر هم درسته هم اشتباهه. سلطنت شاهزاده فکر درستیه، اما کدوم شاهزاده؟ شاهزاده رضا پهلوی یا شاهزاده صلح و سلامتی که براتون در کتاب مقدس خوندم؟ تنها شاهزاده‌ای که میتونه پیام‌آور صلح و سلامتی و آرامش برای نه تنها ایران بلکه کل جهان باشه کسی نیست جز عیسی مسیح. تنها او سرور صلح و سلامتیه که میتونه در زندگی‌های ما زندگی جاری بشه. این تنها از طریق ایمان به اون هست. مردم از صبح تا شب زحمت میکشن، کار میکنن، شبکاری میکنن، درس میخونن تا به درجات خیلی عالی برسن، تا به موفقیت‌هایی برسن و در آخر بعد از 60 سال کار و زندگی و تلاش بازنشسته بشن و به اون آرامشی که میخوان برسن. اما میبینیم که مردم همیشه مضطربن، همیشه نگرانن، سلامتی ندارن، آرامش ندارن، در ترس زندگی میکنن. هر گوشه و کنار رو که نگاه میکنیم یکی با یکی دیگه سر جنگ داره. از جنگ در خانواده ها بگیر تا جنگ بین کشورهای مختلف. در این دنیای نابسامان هر لحظه امکان جنگ هست، چون صلح و سلامتی معنای خودش رو در کتاب مقدس معنای خودش رو در این دنیا از دست داده. مثلا سازمان صلح جهانی داریم ما. در این سازمان انسان‌ها ساعت‌ها میشینن، جلسه تشکیل میدن، کنفرانس میذارن که چطوری صلح برقرار کنن، اما موفق نشدن، چون تعریف انسان با تعریف کتاب مقدس از صلح متفاوته. در کتاب ایوب فصل 25 آیه 2 نوشته شده، من براتون بخونم. سلطنت و هیبت از آن خداست و او صلح را در آسمان‌ها برقرار می‌کند. سلطنتی صلح آوره که از آن خداوند باشه، یعنی سلطنت آسمانی. آیا موافقین؟ آمین. آمین. راه کتاب مقدسی برای به دست آوردن صلح تنها وقتیه که ما با شاهزاده حقیقی ارتباط برقرار کنیم. زمانی که ما با این شاهزاده حقیقی در صلح و سلامتی باشیم، اون وقت میتونیم توقع داشته باشیم که این صلح و سلامتی رو در دنیا هم ببینیم. اما اگر رابطه ما با این شاهزاده قطع باشه، نمیتونیم رابطه درستی هم با هم نوع خودمون داخل دنیا داشته باشیم. گفتم شاید وقتی که ما اطرافمون رو میبینیم صدای
نخواهد آمد. صلح و آرامشی در کار نخواهد بود. همه این گناهان باعث شده که صلح و سلامتی و آرامش از بین بره. برای همینه که به کتاب‌های مختلفی مثل اینها مراجعه می‌کنیم که به ما آموزش بدن چطوری به آرامش برسیم، چطوری صلح برقرار کنیم و چطوری سلامتی رو در زندگی‌هامون داشته باشیم. روی یکی از این کتاب‌ها اینطور نوشته شده: زمان حال را با فکر کردن به گذشته و آینده تلف نکنید. دقیقاً همینطور هست. اگر الان دارید این پیام رو گوش می‌کنید، همین الان همین زمان حالت رو دریاب. چون در گذشته عیسی مسیح در 2021 سال قبل متولد شد تا سلطنت خودش رو برقرار کنه. او در گذشته به خاطر من و شما روی صلیب رفت. تاج سلطنتی او از جواهرات نبود، بلکه تاج خاری بود که به خاطر گناهان من و شما بر سرش گذاشته شد. به خاطر کار ما او بر روی صلیب رفت. امروز من و شما به خاطر اینکه مسیح بر روی صلیب رفته میتونیم با خدا یک رابطه نزدیک داشته باشیم. رابطه‌ای که پر از صلح و سلامتی و آرامش باشه برای زمان حالمون و برای آیندهمون. منظور من سلامتی جسمانی نیست، بلکه منظور من سلامتی روحانی هستش. من خودم از نظر جسمی خیلیاتون در جریان هستیم که مشکل دارم، ولی همیشه میگم فیض او مرا کافی است. همین که سلامتی روحانی دارم، همیشه میگم این بالاترین هدیه خداوند من هست. حالا برای اینکه به آرامش درون برسیم، نیاز نیست 10 رمزی رو که در این کتاب به ما گفته شده رو انجام بدیم. کافیه که فقط شاهزاده صلح و سلامتی رو در قلبتون بپذیرید. بگید ای شاهزاده صلح و سلامتی، بیا و وارد قلب من بشو. اون وقت اون در هر شرایطی که باشین به شما سلامتی روحانی میده. این سلامتی هم که به شما میده اصلاً به هیچ عنوان بستگی به شرایط اطراف شما نداره، بلکه در بدترین شرایط هم که باشین او از درون به شما سلامتی و آرامش رو عطا میکنه. آرامش کاذب با یوگا و تمریناتی که گفتم به دست میاد، اما آرامشی که مسیح به ما میده کاملا متفاوته. آرامشی که مسیح میده ما رو از همه نگرانی هامون محافظت میکنه. در متی فصل 11 آیه 28 میگه، من بیارم از روی خود کتاب براتون بخونم: بیایید نزد من ای تمامی زحمتکشان و گرانباران و من به شما آرامی خواهم داد. آمین. این واقعاً هیجان انگیزترین دعوتیه که یک شاهزاده میتونه از ما بکنه. آیا موافق هستین؟ اگر یک شاهزاده دنیوی، مثلا شاهزاده پهلوی، اگر چنین چیزی رو میرفت به هوادارانش میگفت، همه هوادارانش مطمئناً براش دست میزدن، کلی خوشحال میشدن، لذت میبردن که چنین وعده‌ای رو بهشون داده. و بالاتر از هر چیزی هنوز این وعده عملی نشده باورش میکردن. حالا شما فکر کنید این وعده نیکوییه که شاهزاده صلح و سلامتی یعنی امانوئل عیسی مسیح به ما داده. عکس العمل ما باید در برابر این وعده چی باشه؟ این چیزایی که میخوام خودتون در موردش فکر کنید. ما چقدر این وعده رو قبول میکنیم؟ چقدر باورش میکنیم؟ یک بار دیگه این وعده رو میخونم. متی 11:28 میگه بیایید نزد من ای تمامی زحمتکشان و گرانباران، من به شما آرامی خواهم داد. آمین. این وعده برای من و شما هست، برای کسایی که زیر بار مشکلات زندگی و سختی‌هایی که در زندگی دارن احساس میکنن زیر اون بار له شدن و دیگه توان ندارن. این وعده برای این عزیزان هست. این وعده برای کسایی هست که دور از خانواده هاشون هستن و انتظار وصال اونا رو
خسته کرده. این وعده برای کسایی هست که زیر بار مخارج زندگی کمرشون خم شده. این وعده برای کسایی هست که در کشوری که زندگی میکنن زیر ظلم و ستم قرار گرفتن. تبعیض نژادی هست. دقیقاً این آرامش رو مسیح برای این اشخاص وعده داده. آرامش واقعی در اوج طوفان‌ها، سختی‌ها، ترس‌ها و نگرانی‌ها و تنهایی‌ها در درون ماست. چون منبع آرامش یعنی عیسی مسیح در درون ماست. اگه این وعده و دعوت رو میپذیری میتونی با من اینطوری دعا کنی: خداوند، اعتراف میکنم که شخصی گناهکارم. اعتراف میکنم که با قوت خودم نمیتونم به این صلح و آرامش که تو وعده دادی برسم. اعتراف میکنم که نمیتونم با کارهای خوبم نجات پیدا کنم و رستگار بشم. ایمان دارم که تو به خاطر گناهان من تاجی از خار برای سلطنت بر سرت گذاشتی و بر روی صلیب کشته شدی، در قبر نهاده شدی و پس از 3 روز از مردگان برخاستی. آمین. ایمان دارم زنده هستی و اقتدار داری گناهان من رو ببخشی. از همه گناهان خودم توبه می کنم و تمام قلب و زندگی خودم رو تسلیم می کنم. اگر قبلا این دعا رو کردیم، این قسمتش برای ما هست. ایمان داریم که خداوند زنده هست و اقتدار داره گناهان ما رو ببخشه. پس از همه گناهان خودمون توبه می کنیم و با تمام قلب و جان زندگی خودمون رو تسلیم خداوند می کنیم. و میخوام امروز این قول رو بدیم. قول میدیم که تا پایان عمر خداوند رو پیروی کنیم. مطابق اراده این شاهزاده زندگی کنیم. آیا میتونیم این قول رو به خداوند بدیم؟ آمین. آمین. اگر این دعا رو کردیم، از امروز خداوند این شاهزاده در قلب ما داره سلطنت میکنه. و با این مزمور میخوام جلسه رو تموم کنم. مزمور 97 آیه 1 میگه خداوند سلطنت کنه. میگه خداوند سلطنت میکند، پس زمین شادی کند و جزیره ها مسرور گردند. شاد باشید چون از امروز اگر که قلبمون رو به این شاهزاده دادیم، پس ما هم ارث با مسیح هستیم. پس ما هم شاهزاده هستیم. همه شما شاهزاده هستیم. شما از امروز زیر سلطنت شاهزاده صلح و سلامتی و آرامش زندگی می‌کنید. آمین. آمین. مرسی، ممنون که وقتتون رو دادین. خدا به همه شما برکت بده و دعا می‌کنیم که واقعا صلح و سلامتی مخصوصاً در کشورمون ایران برقرار